پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میانی یاران گرامیش نشسته بود و با هم صحبت میکردند. نوجوانی یتیمی که در چهرهش اثر شکایت دیده میشد به نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای پیامبر خدا، من باغ از خرما دارم که خواستم اطراف آن را دیوار بنا کنم، اما درخت خرمایی که ملک همسایه هم است در میان وجود دارد که در بنا کردن دیوار خلل می رساند. من از همسایه هم خواستم تا آن درخت را به من گذارد تا دیوارم کج نآید، اما او نخواست. از او خواستم تا آن را به من بفروشد، باز نپذیرفت. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم همسایه یتیم را به نزدش خواند و برایش شکوه یتیم را گفت. مرد گفت: بله، همان گونه است که او میگوید. رسول خدا صلی الله علیه و سلم از مرد خواست تا آن درخت را به اختیار یتیم گذارد و یا آن را برایش بفروشد. مرد از فروختن آن درخت دست کشید. باز پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به او گفت: درخت را به او بفروش و برای تو در جنت درختی از خرما خواهد بود که سواره در سایه آن 100 سال راه می رود. مرد که به مال دنیا بسیار طمع داشت باز هم نپذیرفت. یکی از یاران گرامی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم او را ابو دهدا می گفتند در آن لحظه در آمد و از این کار آگاه کردید و به رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفت: اگر من آن درخت را بخرم و به اختیار این نوجوان گذارم، آیا برایم درخت در بهشت خواهد بود؟ پیامبر خدا گفت: بله. ابو دهدا به آن مرد گفت: آن درخت خرما را که یک نهالی که تو داری به من بفروش. آن مرد گفت: نه، من که به پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نفروختم، چگونه به تو میفروشم؟ ابو دهدا به مرد گفت: آیا باغ مرا میدانی؟ مرد گفت: بله. کیست در مدینه که باغ تو را نداند؟ حتی میدانم که در باغ تو 600 درخت خرما و میان آن قصر و چاه آب شیرین وجود دارد و اطراف آن با دیوار بلند محکم کرده شده است. هر سال تاجران مدینه برای خریدن خرماهای باغ ابو دهدا می شتابیدند. ابو دهدا گفت: پس بیا درختت را در مقابل این باغم و با همه هستی هایش بفروش، یعنی بیا عوض کنیم. گفت. مرد حیرت زده به طرف پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می نگریست و از شنیدن این گونه سودا هیچ باورش نمی آمد. چگونه چنین باغ بزرگ با همه قصر و دیوارهای بلند و درختان زیادش به یک درخت خرما فروخته می شود؟ گفت به ابو دهدا آن مرد: تو مگر شوخی می کنی؟ ابو دهدا گفت: من این باغ را در مقابل آن درخت بهشت هیچ می شمارم. مرد در حضور پیامبر خدا و دیگر صحابگان سودا را پذیرفت و ابو دهدا خوشحال و دلگرم به طرف پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گشت و گفت: آیا برای من در بهشت درخت خواهد بود؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفت: نه ابو دهدا، نه. پاسخ پیامبر خدا رنگ پریده و حیرت زده شد. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم سخنش را ادامه داده گفت که خدا در مقابل آن درخت در جنت عرضه نمود و اما تو ای ابو دهدا در مقابل کرم خدا همه باغت را گذاشتی و خدا که کریم است این کرامتی تو را به درخت نه بلکه به باغ‌های از خرما در جنت مبدل گردانید که از شماریدن آنها عاجزی. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم تکرار به تکرار می گفت: چقدر است مداح
برای ابو دهدا. همه یاران پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم که آنجا نشسته بودند آرزو میکردند که ای کاش ابو دهدا می بودند. ابو دهدا به خانه اش برگشت و همسرش را به نزدش خواند و گفت من باغ، قصر و چاه و دیوارها را فروختم. همسرش که از تجربه تجاری شوهر با خبر بود گفت با چه قیمتی آن را فروختی؟ ابو دهدا گفت به درخت در بهشت که سواره در سایه آن 100 سال راه می رود. همسرش خوشحالانه گفت ای ابو دهدا در سودایش سودمند شد. ابو دهدا در سودایش سودمند شد.